یک لیتر روغن کن. خیلی وقت داره بهتر که بران سوپر رانا هستک 850 به قرات کیفیت روغنی که در اضافه میشه. سلام حالش خوبی قربونت چاکرم. نه من میخوام تنظیمات رو بکنم. نه بخوام. شانسایی بهتر. البته چون میتونه 50 کیلو رو فقط با تنظیم
الان خدمت از باز زمان تنظیم انجام بیان دور خوبه خوب عالی میدم لاغر روی روغن دیزل بله قربی دیزل نه یورو 5 یورو 5 بله یورو 5 بهترین روغن دیزل یه یورو 5 خب باید فیلتر هوا میشه هوا اصلی دارم دوری؟ بله بسیار؟ بله خاط مستر مو قیسه ای؟ خسای یونیک دیست درش با خودم کارتون الان اونش یارم بشنید بله ما نگاه کنی verecek اینجا با این سه بار زیاد دیسته یه چیزی نه؟ بله کشیده بود. بله کیفیت عالی نه سری بعد همون نمیگو مثلا این سری نشام روغنم فیلتر روغنم بوته ما هم بوته جزایی چه نکه عوض کرده یه سری یکی دو تاش هم فیلتر جزایی نشده برا اگر شدیم بالاس بیاد احتمالا لرزش مال این باله با آه خیلی درزون Biraz zor tabii.